بسم الله الرحمن الرحیم. و من وصیة النبی صلی الله علیه و آله لعلی علیه السلام: یا علی، ثلاث موبقات و ثلاث منجیات. سه چیز هلاک کننده است، سه چیز نجات دهنده است. فاما الموبقات فهوى متبع، هوای نفسی که مورد تبعیت قرار بگیرد، انسان از او پیروی کند، این هلاک کننده است. خب حالا البته فرق میکنه که چقدر انسان دایره این پیروی از هوای نفس رو گسترش بده، به همون اندازه هلاک کنندگی او بیشتر خواهد شد. گاهی هلاک کنندگی در دنیاست، گاهی در آخرت است، گاهی هم در دنیا و هم در آخرت. به هر حال این یک امر قطعی است. هوى متبع، این از موبقات است. و شح مطاع، شح یک ترکیبی است از حرص و بخل در لغت. این رو انسان ممکنه در نفس خودش داشته باشه که باید البته مبارزه کرد که زائل بشه از نفس انسانی، ولیکن اگر باشد و انسان اطاعت نکنه از این روحیه بد، خب خطری ضرری اونچنان از او عاید نخواهد شد. اما اگر اطاعت کردیم ما از این حرص و بخل، حرص برای جمع آوری و بخل از انفاق، این هم جزو هلاک کننده هاست که انسان این روحیه گردآوری زخارف دنیوی و امتناع از امساک از انفاق او رو داشته باشه و از او تبعیت هم بکنه. این هم نابود کننده است، هلاک کننده است. و اعجاب المرء به نفسه، خودشگفتی که انسان به خودش که نگاه میکنه بگه واقعا انصافاً که ما خیلی برجسته هستیم از لحاظ مثلا علمی، از لحاظ تقوایی، از لحاظ زهد. اعجاب المرء به نفسه، اینم جزو هلاک کننده هاست، پدر آدمو در میاره. نقطه مقابل: و اما المنجیات فالعدل فی الرضا والغضب، عدالت. چون وقتی که خوشنودید از کسی، فرزند شماست، عزیز شماست، دوست شماست، آدمی است که با او رو درواسی دارید، چه این موقع رضا یعنی این. اینجا باید عدالت رو رعایت کنید، به نفع او غیر عادلانه حکمی ندهید و عمل نکنید. چه اونجایی که بر کسی خشمگینید، به شما اهانتی کرده، جلو پا شما بلند نشده، احترام شما رو اونچنان که باید انجام نداده، اون مسئولیتی که شایسته شماست به شما نداده، یا در اون مسئولیتی که هستید اظهار انقیاد و فرمانبری لازم رو نکرده، همه جورش هست. انسان خشمگین میشه به کسی، این نبایستی موجب بی‌عدالتی بشه. عدالت در رضا و غضب، این نجات میده انسان رو. و القسط فی الغنا و الفقر، میانه روی در معیشت، چه در حال ثروتمندی چه در حال فقر. چون غنا و فقر دو عارضه است، پیش میاد برای هر کسی، فی نفسه نه خیلی بده نه خیلی خوب، بسته به این است که ما با او چجوری رفتار کنیم. غنایی که موجب اسراف بشود، موجب طغیان بشود، موجب فخر و غرور بشود،
موجب ظلم بشود، این بد. فقری که موجب ذلت بشود، موجب چشم دوختن به دست دیگران بشود، موجب ناشکری خدا بشود، این بد. میان روی هم در فقر هم در غنا، این هم از نجات دهنده هاست. و خوف الله فی السر و العلانیه، که این از همش سخت‌تره، که انسان از خدا بترسه، هم در سر، در نهان، هم در آشکار. گاهی بعضیا در دل از خدا میترسن، اما در مقام عمل جلادت میکنند، جوری عمل میکنند که گویا خیلی جری و با جلادتند. نه، در علن هم اظهار خدا ترسی کنید. خدا ترسیتون را نه به زبان، در گفتار و رفتار نشان بدید. این هم نجات دهنده است، انسان را از مهالک نجات میده. و خوف الله فی السر و العلانیه کأنک تراه، جوری که گویا میبینی خدا رو. فإن لم تکن تراه فإنه یراک.